درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف تری تاپ خیلی خوش اومدین. امروز 6 می 2026 هست و روز چهارشنبه هستش. امروز اخبار NFP ADP بود که حالا امروز چند تا از عضوهای فدرال رزرو هم میخوان صحبت بکنن. در مجموع اخبار سیاسی که داشتیم، ترامپ اون پروژه آزادی که برای کشتی‌ها برقرار کرده بود رو کمتر از 24 ساعت که ازش گذشته بود برداشت کلاً و همین باعث شد که یه موج صعودی برای سهام و شاخص‌ها بیاد و شاخص‌ها رشد بکنن. من الان که دارم می‌بینم، حالا میریم می‌بینیم و رشد خیلی چشمگیری داشته امروز. حالا در مجموع بریم بازار رو یه تحلیل بکنیم، یه بررسی بکنیم، ببینیم که چجوری حرکت کرده و ببینیم که کارمون رو امروز چجوری میتونیم که آغاز بکنیم. با من همراه باشین. بله، همینطور که میبینید امروز یه صعود فوق‌العاده قدرتمند رو داشته و حمله کرده به سقف توی این کندل روزانه و چارت روزانه. حالا من یه چیزی که بررسی کردم، یه واگرایی به شدت عمیق و بزرگ بین شاخص ها هستش. مثلا الان روزانه داو جونز هست، این چارت روزانه نزدک هست. ببینید که حتی به 3 ماه قبل، سقف 3 ماه قبل رو ببینید چطور با قدرت شکنده، با چه حجمی شکنده رفته بالا، اما داو جونز سقف 3 ماه قبل هنوز نتونسته اصلا حتی برسه بهش و یه واگرایی بسیار عمیق و قدرتمندی هستش که این احساس میکنم که یک نزول به شدت قدرتمند رو خواهیم داشت توی سهام و احتمالاً حمله بزرگی خواهد کرد به این کف ها. ولی خب باز باید ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه. ولی این واگرایی رو خواستم که بهتون نشون بدم که به شدت عمیق و بزرگ هستش. ولی در مجموع حالا توی روزانه میبینید که سقف 2 روز پیش رو شکوند به راحتی و نزدیک سقف 3 روز پیش که عدد روندی هم بوده، عدد 50,000 بوده که خیلی عکس العمل شدیدی نسبت بهش داشته. من فکر میکنم که نتونه هم برسه دوباره بهش اگر اون واگرایی رو بخواد بهش عمل بکنه. خب بریم چارت 4 ساعتمون ببینیم که چی کار کرده. بله، اینی که امروز خیلی پرقدرت صعود کرده. من اینجا یه FVG خیلی ریز داشت مشخصش کردم که میبینیم یه جورایی بهش احترام گذاشته. میبینید با بدنه ردش نکرده، رفته نقدینگیشو گرفته، با بدنه ردش نکرده و این همچنان معتبره از نظر من و اینکه خیلی شیک، ببینید با بدنه رد نشده، با شادو ردش کرده، خیلی محکم ردش کرده و اومده پایین و بهش عکس العمل نشون داده و احتمال این هستش که بخواد نزول بکنه. اینجا ما یه FVG داریم و گره هایی که میتونه مهم باشه دیگه. ببینید با چه سرعتی هم داره میاد پایین. حدوداً یه 20 دقیقه دیگه بازار باز میشه. ما میریم تایم 1 ساعته، تایم 1 ساعته رو ببینیم. تایم 1 ساعته ما لگ اصلی که الان در حال حاضر برامون مهم هست، این سقف روز و این کف، این لگ مهمی هست برای ما و باید ببینیم که چجوری عکس العمل نشون میده. یه دونه FVG هم اینجا داره که میتونه مهم باشه. به گره اینجا عکس العمل نشون داده، میبینید رسیده به اینجا، به این گره رفته بالا، دوباره داره حمله میکنه، احتمالاً تا این FVG بیاد. باید دید چجوری میخواد حرکت بکنه. اگه به همین قدرتی که توی تایم لندن رفته بالا بخواد بیاد پایین، که اصلا فکر میکنم بیاد نقدینگی های این زیر رو کامل بگیره، چون اگه توجه بکنید اینجا کامل نقدینگی داریم دیگه. اینجا کاملا نقدینگی هایی هستش که میتونه مهم باشه. تو تایم 1 ساعت همون هم میبینید که این لگمون رو مشخص کردیم و نقاط مهمون مشخص. بریم تایم 15 دقیقه. بله، چه صعودی کرده امروز.
سقف روزمون که مشخصه و این کف روزمون هست، بسیار مهم میتونه باشه. این کف هم مهم هستش برای ما و این FVG چقدر نقاط مهم داره امروز و میتونه که حساس باشه. باید دید که از کجا میخواد حمله بکنه دیگه. این بالا الان اینجا یه دونه حالت سقف کوتاه مدتی تشکیل داده، اینجا یه گره داره، اینجا FVG داره، میتونه که بیاد اینجا عکس العمل نشون بده و بریزه، میتونه کلا حمله بکنه، خیلی کارا میتونه بکنه دیگه. امروز میتونه یه مقدار چالش برانگیز باشه برامون، همینطور هم پرسرعت. باید یه مقدار با احتیاط و با صبر کارمون رو انجام بدیم. بریم تایم 5 دقیقه خودمون. بله خب توی تایم 5 دقیقه من این سقف قبل از باز شدن بازار رو مشخص میکنم، میتونه مهم باشه. سقف روزم رو مشخص میکنم. انقدر با سرعت ببینید رفته بالا، من خیلی استاپام کوچیک میشه، باید حجممو یه مقدار بیارم پایین‌تر که بتونم مدیریتش بکنم. من مثلا اگر بخوام اینجا وارد بشم، اگر بخوام 50 پیپ استاپ بذارم خیلی کوچولو میشه، میبینیم توی حرکت میتونه بگیره. مثلا اگه بخوام اینجا وارد بشم، استاپی که میخوام بذارم دیگه اینجا باشه، فکر میکنم اوکی. 70 تا 70 پیپو من میتونم که همین 400 میتونم بذارم، حدودا میشه 28. البته بخواید با بالانس هم حساب بکنیم حدوداً میشه یه مقدار زیادتر میشه، ولی خب میشه مدیریتش کرد. من همون 400 میذارم که بتونم حالا مدیریتش بکنم. اینجا یه FVG داریم که میتونه بیاد نقدینگی اینجا رو بگیره و بخواد بریزه، میتونم اصلا بهش محل نذاره. من حالا این مشخص کردم. این کف رو مشخص نمی کنم چون اینجا اوردر بلاک و جای مهمیه داره. من اینجا رو مشخص می کنم. این کف برای من اعتبارش بیشتره. یه روب دیگه بازار باز میشه. من نقاطم رو مشخص کردم، چیزایی که لازم بود رو هم گفتم. حالا بریم ببینیم که ببینید الان 15 دقیقه داو جونز رو که 1 می مقایسه بکنید، نتونست به سقف برسه، اما 15 دقیقه نزدک نکنید 1 می سقفو که شکونده، هیچی، اصلا کلا داغونش کرده رفته بالا و نقدینگی ها رو کامل گرفته. یه واگرایی به شدت عمیق بلند مدته که میتونه قدرتمند باشه و قیمت رو به سمت پایین هول بده، ولی بازم بازار هست و باید دید که چیکار میخواد بکنه. ما طبق پلنمون عمل میکنیم، طبق برنامه ریزیمون میریم جلو، سعی میکنیم که کارمون رو درست انجام بدیم دیگه، تا ببینیم که امروز چجوری میتونیم معاملاتمون رو انجام بدیم. من فعلا پاوز میکنم ویدیو رو و با باز شدن بازار مجدد در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیز. حدوداً 45 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من خب اینجا چون عدد روند هست، مثل دیروز هم با عدد روند ما معامله کردیم، اینجا عدد روند هست 49800 احتمال داره که بیاد بهش بخوره، به همین FVG هم همپوشانی داره و بیاد پایین. من این بالا اصلا به صعود یعنی برای بای اقدام نمی کنم. بعد از این سقف اگر که اقدام بکنم، یعنی اگر که حمله بکنه به این سقف، بعدش من اقدام میکنم برای خرید. بله 10 ثانیه دیگه حدوداً، بله 10 ثانیه دیگه بازار باز میشه. بله بازار باز شد، انقدر نوسانش بالاست که بله حمله کرد به سمت سقف. صبر میکنیم ما. من هدفم اینه که به اینجا برسه و بریزه، این زیر این سقف وارد معامله فروش بشم.
به این اوردر بلاک رسید. بزنیم ببینیم چی کارش میکنه، چجوری عکس العمل نشون میده بهش. من وارد یه معامله فروش میشم. اصلا انقدر که سرعتش بالا بود خیلی دیر وارد شد و من خیلی جای بهینه‌ای وارد شدم. برای همین خواستم که این بالای سقف باشه استاپ هم. الان یه مقدار حجمش میره بالا. الان نمیدونم اصلا تو سودم تو ضررم. قطع شد اینترنت. استاپ منم نذاشته. نمیدونم اصلا استاپمو گذاشته الان. خیلی خطرناک شد. قطع شده اینترنت و وصلم نمیشه متاسفانه. ما وارد معامله شدیم. اینترنت قطع شده و اصلا نمیدونم که استاپ من رو گذاشته یا نه. بله استاپم رو نذاشته، ولی خدا رو شکر هنوز حمله هم بهش نکرده و اصلا ثبات نداره اینترنت. اصلا ثبات نداره. فقط خدا رو شکر اومد یه بار که ما بتونیم استاپمون رو بذاریم. ثبات نداره و معلوم نیست که میخواد چیکار بکنه. مثلا معلوم نیست چیکار داره میکنه. اصلا ضرر خوردیم ما. رفت جلو. بله استاپ ما تاچ شد و رفت بالا. اولین ضرر ما بود. من یه مقدار دیگه حجمم میارم پایین چون الان استاپی که ما خوردیم زیاد بود. ببینیم که روی این سقف چه عکس العملی نشون میده. من اینجا یه ریسک میکنم بچه‌ها. یه ریسک میکنم و وارد معامله فروش میشم. اینجا ریسک کردم من. احتمال داره هر لحظه بیاد بالا بزنه و اگر که بزنه من آخرین معامله من هست. احتمالش زیاده که بخواد بیاد بزنه استاپم رو. اینجا ریسک کردم. ریسکشو به جون خریدم به خاطر اون اوردر بلاک و اف وی جی که به تایم 15 دقیقه بود و خواستم ببینم که این چی کار میخواد بکنه. چون خیلی هم صعود کرد امروز احتمالش هستش که بخواد همون صعودشو برگرده به کف روز برسه. من تیپی من فعلا نمیذارم. فعلا که یه دقیقمون الان پر شد فکر میکنم. بله یه دقیقمون پر شده. تیپیمون میذارم تیپی 3 فعلا. چون اگر بخواد نزول بکنه اینجا میتونم محکم بره بالا، ولی اگر بخواد نزول بکنه میتونه تا این کف بیاد. من اینجا رو در نظر میگیرم برای خدمت شما عرض شود که یعنی تیپی 3 ما در نظر میگیرم. خیلی امروز اینترنت و این پروکسی این شرکت اذیت کرد. ثبات نداشت اصلا. الان هم دوباره قطع شد. بله دوباره قطع شده. واقعا تو این شرایط کار کردن دیگه خود کار استرس داره. استرس اینترنت قطع شدن هم که میاد روش و سختی کار رو دوچندان میکنه.
خب اینجا این بالانس زیاد داره دیگه، یعنی نقدینگی زیاد داره، میتونه که حمله بکنه به همش. هنوز اون حرکت اصلیه رو انجام نداده. الان این FVG رو باید رد بکنه و این اوردر بلاک رو. این اوردر بلاک میتونه دوباره یه مقدار پرتش کنه بالا، یا میتونه مثلا انقدر قدرت زیاد باشه که اصلا بی تاثیر باشه. اینو رد بکنه یه نویدی به ما میده که میخواد نزولش رو بیشتر ادامه بده. بعدش میرسیم به این نقدینگی های این زیر که اگر این اوردر بلاک رو رد بکنه، من فکر میکنم که اینم به راحتی رد میکنه و میریزه. حالا خب بازار با نوسان صعود میکنه یا نزول میکنه دیگه، اینجوری نیستش که مثلا یهو بخواد یهو بریزه. چرا توی خیلی مواقع هست که یهو میریزه، ولی بیس کار، اصل کار بازار این که با نوسان بالا پایین میشه دیگه. خب این کندل ببینیم چجور بسته میشه. اینترنت امروز ما رو اذیت کرد. خب ببینید حمله کرد به این اوردر بلاک و یه نمور پرتش کرد بالا. بعد دید که میتونه با قدرت ردش بکنه یا ما هم میخواد بره بالا. اینجا مشخص میشه با این کندل که آیا در توانش هستش که بخواد بریزه. امروز خیلی اذیت کرد ما رو، استرسش بالا بود. امیدوارم که حالا این معامله به سود بشینه و اون استرسی که امروز داشتیم ارزشش رو داشته باشه. بله گفتم این اوردر بلاک میتونه که نشون بده که قیمت میخواد بالا بره یا بره پایین. 4 دقیقه دیگه کندل 15 دقیقه بسته میشه. من 1 ساعته رو ببینم. دقیقا 4 دقیقه دیگه 1 ساعت هم بسته میشه. باید ببینیم که به این FVG 1 ساعته میخواد برسه یا ببین میخواد مثلا یه حرکت بزرگی رو شروع بکنه. اینجا بازی میکنه که نقدینگی ها جمع بشه، چون بانک ها و مؤسسات نقدینگیشون کم نیست، باید تو چند تا مرحله وارد معامله بشن، وارد بازار بشن. برای همین اینجا هی بازی میکنه، هی میاد پایین، هی برمیگرده بالا نقدینگی جمع کنه، هی میره پایین دوباره برمیگرده بالا که نقدینگی جمع کنه، یهو حرکت اصلیه رو شروع میکنه. بله احتمال اینکه بخواد حالا بره سمت استاپ ما حمله بکنه هست. خیلی امروز اذیتمون کرد اینترنت. اولش که معامله‌ای که باز کردیم رو با یه پرش خیلی بد باز کرد که اصلا باعث شد که استاپ ما یه ذره بزرگ بشه. الان هم که اینجوریه دیگه، هی قطع وصل، اصلا نمیدونیم چیکار می‌خوایم بکنیم. این معامله آخر من هست، اگر که ضرر بشه که دیگه امروز رو با 2 تا ضرر به پایان میرسونیم. فعلا که قطعه. بله پر قدرت میریم برای احتمالاً تاچ شدن استاپ دوم.
بازار چون امروز حرکت بزرگ کرده، احتمال هم داره که اصلا تو همینجا نوسان بزنه و بخواد طول بکشه که بخواد حرکتی بکنه. چون خیلی امروز حرکت کرده، میتونم همینجا نوسان بزنه، ولی خیلی درصدش بیشتره که استاپ ما رو بزنه دیگه. چون میبینید که چجوری داره حرکت میکنه، ریز ریز داره میاد بالا و این ریز ریز حرکت کردنش یعنی خیلی علاقه داره که به سقف برسه. این گره اینجا رو رد بکنه میتونه که ادامه بده به سمت پایین. اینکه توی معامله هم بمونی و صبر بکنی که معامله به نتیجه برسه، این هم خودش یک هنره دیگه. صبر تو معاملات هم خودش یه هنره. بله خیلی خوب داره بسته میشه، نزولش رو داره شروع میکنه. حدود 40 دقیقه است که بازار باز شده. حدود نزدیک های 1 ساعته که من ویدیو دارم میگیرم. البته من دارم 1 ساعت میگیرم. خب دیدید که ویدیو ها رو من اون جاهایی که صحبت نمی کنم رو سرعتش میبرم بالا. ویدیو 1 ساعته من نهایتا بخواد مثلا 25 دقیقه 20 تا 25 دقیقه اینا در میاد دیگه، چون صحبت زیاد نمی کنم که بتونم که کوتاهش بکنم. بازم رسید. میبینید این اوردر بلاک قویه، باید خیلی محکم یهو بشکنتش. دوباره پرتش کرد بالا دیگه. این پایین من پروفیت سودم هم گذاشتم که سود و ضررم رو ببینید. اینجوری فکر می‌کنم خیلی بهتره. حداقل میبینید که ما چجوری داریم پیش میریم دیگه. باید ببینیم که این چجوری میتونه این ردش بکنه. اگر بخواد نزول بکنه میتونم از همینجا دوباره صعود بکنه. شاید مثلا برگشت پایین که نقدینگی جمع کنه دوباره بره بالا، ولی من احتمال به نزولش میدم چون نقدینگی زیاد داره این زیر. نقدینگی بالا همه جمع شده، مگه اینکه بخواد به این سقف برسه که نقدینگی اصلیه رو برداره که بخواد بیاد پایین. باید دید دیگه. الان ببینیم این کندل چطور بسته میشه. 1 دقیقه دیگه بسته میشه. بله دوباره داره حمله میکنه به سمت بالا. تمایلی نداره به نزول. خیلی پرقدرت. بله به شدت پرقدرت داره حمله میکنه. باید دید که سرانجام این معامله ما چی میشه دیگه. فعلا که یه معامله ضررده داشتیم. اوردر بلاک قویه، دوباره پرتش کرد به سمت بالا. ببینیم جنگ این اوردر بلاک نزولی، اوردر بلاک صعودی، کدومشون به سرانجام میرسه. دیگه میخواد برسه به سقف دیگه. خودشون میخواد برسونه به سقف و نقدینگی بالا رو برداره. چون توی روزانه هم ببینین توی 1 ساعته میتونه نقدینگی های این بالا رو برداره. خب من اینجا چون فکر میکردم که نزولیه، طبق حالا تجربه‌ای که خودم داشتم، حالا میتونه احتمالات دیگه، میتونه اشتباه باشه میتونه درست باشه، ولی خب اشتباه بود و اینکه چیزی که فکر میکردم انجام نشد متاسفانه. و امروز احتمالاً با 2 تا ضرر ما به پایان میرسونیم.
اون لب مرز ما رو نگه داشته دیگه، هی میخواد حمله کنه نمیکنه و این دفعه دیگه فکر کنم بله میریم برای تاچ شدن و بله این هم معامله دوم ما که استاپ خورد. امروز خیلی اذیت شدیم به خاطر اینکه احتمالاً میخواد بیاد نقدینگی سخت رو برداره ولی از هر جایی میتونه بریزه دیگه. در صورت معامله امروز ما اینجوری به پایان رسید تا ببینیم برای فردا چی پیش میاد. بله معاملات امروز رو دیدید که چطور پیش رفت، اومد قشنگ الان استاپ منو زد، داره میاد پایین کامل، برگشت نزدیکای نقطه ورودم و این یک مقدار آزاردهنده است دیگه، ولی خب اجتناب ناپذیره، کاریش نمیشه کرد. بازار گاهی اوقات اینجوری انجام میده، ما باید که به خودمون مسلط باشیم و دیگه وقتی معامله تموم میشه دیگه کلا فراموشش کنیم. روز دوشنبه 2 تا ضرر، روز سه‌شنبه یک تک معامله سود که شد سر به سر، دوباره امروز 2 تا ضرر و تا ببینیم که فردا و پس فردا به چه صورت پیش میره. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و یک لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.